الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله و صحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم داریم در مورد خطاهای رایج دیگری که در بعضی از عبادات وجود دارد صحبت میکنم. خطاهای رایجی که در حج وجود دارد رو هفته‌های قبل صحبت کردم و همچنان در بحث این هستیم. حج عبادت بزرگی است و به خاطر همین مردم در اونجا مرتکب اشتباهاتی میشن، یا سنت هایی رو جای فرض میگیرن، فرض هایی رو جای سنت میگیرن، یا بعضی از عادات رو فکر میکنن که این عادات جزو حج هست. به خاطر همین لازم هست که اینها رو تذکر بدم. اونایی که خدا توفیق بهشون میده و خانه خدا رو زیارت میکنند بدانند که چه اعمالی رو باید انجام بدن و چه اعمالی رو به نیت عبادت نباید انجام بدن. یکی از اتفاقاتی که میافتد این هست که کسانی که حج میرن سر و دست میشکنن برای اینکه به بعضی از جاها برسن، یه بعضی از اعمال رو انجام بدن. از جمله اونها رفتن به غار حرا هست، رفتن به غار ثور هست. غار حرا جایی که غاری که پیامبر اکرم علیه السلام در اونجا مشغول عبادت می شدند و وحی در اونجا بر پیامبر اکرم علیه السلام نازل شد. و غار ثور جایی که پیامبر در وقتی که هجرت کردند به اونجا پناه بردن، خودشون رو پنهان کردند تا وقتی که مشرکین قریش از پیدا کردن ایشون و حضرت ابوبکر ناامید شدند. الان سوال اینجاست که آیا زیارت کردن اون اماکن و رفتن به قصد عبادت و زیارت آیا درست هست یا نادرست هست؟ آیا خطاست یا درست و صوابه؟ ابتداءً این رو باید بدونیم که این اماکن اماکنی هستند که پیامبر اکرم علیه السلام درش حضور داشته و همین خودش باعث میشه که ما مسلمانان رغبت داشته باشیم اونجایی که پیامبر حضور پیدا کرده حضور پیدا کنیم. یا حوادث بزرگی در این جاها اتفاق افتاده و ما سعی میکنیم که اونجاها رو بریم تا ببینیم که جایی که درش وحی نازل شده چگونه است. اگر انسان به قصد تعبد بره، یعنی به قصد عبادت، فکر کنه که این رفتن به اونجا عبادته، این یک خطای بزرگ است و خطاست و نادرست است و نباید این کار رو به قصد این که فکر کنی مثل طواف، مثل وقوف عرفات، مثل سعی بین صفا و مروه فکر کنی که اینها هم جزوی از حج هست یا یه عبادته که به خاطرش اجر میگیری. این گونه نیست. اینجاها عبادتی خاصی وجود نداره، چون بعد از این حوادث میبینیم پیامبر اکرم علیه السلام بعد از نزول وحی بر پیامبر در غار حرا 23 سال طول میکشه ولی هیچ عبادتی پیامبر در اونجاها انجام نمیده یا کسی رو تشویق نمیکنه که برید اونجاها رو عبادت کنید. قبل از وحی پیامبر میرفته و اونجا عبادت میکرده. ببینید عبادت کردن در یه جایی خودش عبادت مشکلی نیست، ولی اینکه فکر کنید در اونجا عبادت شرعیت داره و اسلام دستور داده، پیامبر این کار رو کرده دستور داده، این مشکله. مگر اینکه شما دلیلی داشته باشید. شما هیچ دلیلی در قرآن و سنت نیست که پیامبر توصیه کرده باشه مثلا اگه اومدید مکه برید غار ثور یا غار حرا. چنین چیزی اصلا وجود نداره، در شرع چنین چیزی نیست. ولی اگه کسی به قصد اطلاع یافتن ببینه اون جایی که پیامبر برش وحی نازل شده چگونه جایی هست، اون جایی که پیامبر در هجرت به اونجا پناه برد و خودش رو پنهان کرد، با حضرت ابوبکر پنهان شدن اونجا، چگونه جایی هست و چه مشقتی رو پیامبر تحمل کرده تا به اونجا رسیده. اگه به قصد اینکه انسان جاها رو ببینه آگاهی داشته باشه هیچ اشکالی نداره و مشروع هست و شرعاً جایزه. اما اگه فکر کنی از این کارت عبادتی عایدت میشه، پیامبر بهش توصیه کرده، در اسلام چنین عبادتی وجود داره، یا بخشی از حج هست یا بخشی از عمره هست، چنین چیزی نیست و خطا هست و نباید این کار رو بکنید. مخصوصا ما مشاهده میکنیم تعداد زیادی میرن اونجا و اصلا تبدیل شده به این که فکر میکنن که غار ثور و غار حرا رفتن کار مهمیه. عده‌ای هم اونجاها رو، اون یک کوه بلنده، پله زدن، خاک رو هموار کردن، سنگ‌ها رو برداشتن عده‌ای تا مردم راحت برن بالا و
البته خب عده‌ای که مشغول این بودن غالبا هم شاید به قصد عبادت این کار رو کردن، ولی به قصد اینکه مردم هم بهشون کمکی بکنه. من شخصا دیدم که دارن این کارا رو میکنن و این کارهایی که انجام میدن جز این که فکر کنن که دارن یه عبادت بزرگ انجام میدن، کار اشتباه و خطایی هست، بلکه دیدن اونجا به قصد این که ببینید این جایی که پیامبر اومده چگونه جایی هست، چه سختی رو تحمل کرده، چگونه به اینجا اومده. و در غار حرا هم وقت جایی است که پیامبر در اونجا قبل از اینکه به پیامبری مبعوث بشوند مشغول عبادت می شدند. چگونه عبادتی بوده حالا اون مشخص نیست، ولی به هر حال راز و نیاز و ذکر و دعا و هر چیزی رو که در اون زمان میتونسته بگه و به تشخیص خودش این کار رو کرده یا خداوند به دلش انداخته که این کار رو بکنه. ولی این که اونجا بهشون وحی شده دلیل بر این نیست که اونجا جای مهمیه و انسان بره اونجا عبادت کنه، و بلکه اگه مهم بود پیامبر توصیه میکرد که هر کسی اومد مکه مثلا بره و اونجا رو ببینه. اگر چنین چیزی بود حتما پیامبر به ما میگفت، چون پیامبر ما علیه السلام و همه پیامبران خدا هیچ وقت کار خیری رو از امتشون دریغ نکرده اند. اگه کسی فکر کنه پیامبر اگه توصیه نکرده به اینجا پیامبر دریغ کرده یا نیازی نبوده یا حرفی از این حرف غلطیه. پیامبر تمام کارهای خیر رو به ما توصیه کرده و دعوت کرده و تشویق کرده. اگه جای کاری رو به ما نگفته یعنی درش خیریتی نیست و نباید این کار رو انجام بدید و نباید فکر کنید عبادت کردن در غار ثور یا در غار حرا فضیلتی داره. نه فضیلتی داره نماز خوندن در اونجاها و نه زیارت اونجا ثوابی داره و نه عبادتی هست. اگر رفتی به قصد معلومات کسب کردن هست، نه به قصد عبادت، نه اجر ثواب خاصی داره و نه نماز خوندن در اونجا هم ثواب داره. نماز خوندن در اونجا اگه فکر کنی ثواب اضافی داره حتما بدعت مرتکب شدی، ولی اگه دوست داری همینطوری نماز بخونی نمازی مثل بقیه نمازهای دیگه هیچ تفاوتی با بقیه نمازهای دیگه نداره. ولی اگه فکر کنی یک اجر ویژه برای اون عبادت وجود داره در اون اماکن، این خطا و اشتباه است. نباید این خطاها رو انجام بدیم. ما پیرو رسول الله علیه السلام هستیم و نباید خودمون چیزی رو زیاد کنیم. چرا پیامبر برحذر داشت ما رو از این که مرتکب بدعت بشیم، یه چیزی رو در دین وارد کنیم. فرمود من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد، یعنی هر کسی اومد چیزی رو در این دین ما اضافه کرد، امرنا هذا یعنی این دین ما، اگر کسی اومد چیزی رو در این دین ما اضافه کرد که ما اون رو نگفتیم، لیس منه جزوی از اون نیست، فهو رد یعنی مردوده، یعنی غیر مقبوله و پیامبر اون رو رد کرده. پس به خاطر همین نباید ما خودمون چیزی رو اضافه کنیم. و از طرف دیگه اگه کسی فکر میکنه از پیامبر دلسوزتره، پیامبر چیزی نگفته یادش رفته به قول ایشون، حالا این آقا میخواد این رو بیاره و بگه من دلسوزترم از پیامبر به امت، این باز گناهش بدتره. یا اگه فکر کنه پیامبر فراموش کرده، باز هم گناهش بدتره. خداوند در اواخر ایام زندگی رسول الله علیه السلام فرمودند الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. میگه من دیگه امروز دین رو برای شما کامل کردم، دین تکمیل شده، نعمت تمام شده، اسلام دین کاملیه، دینیه که خداوند از این دین راضیه، یعنی خداوند این دین رو برای بندگانش پذیرفته قرار داده، راضی است به این اسلام و به غیر این هم راضی نیست. پس نباید انسان بیاد یه خطایی رو، یه برداشت غلط خودش رو چون پیامبر رو دوست داره فکر میکنه هر کاری بکنه درسته. نه، این که پیامبر رو دوست داری اجر و ثواب داری، باید باشه این گونه. همه مؤمنین باید پیامبر رو از مالمون، از جانمون، از اهل و عیالمون، از خانوادهمون، از پدر و مادرمون بیشتر پیامبر رو دوست داشته باشیم. ولی این دوست داشتن دلیل این نمیشه، جوازی نیست برای اینکه بگی من جواز این رو دارم چون پیامبر رو دوست دارم هر کاری که دلم بخواد بکنم. این گونه نیست. یا هر عبادتی رو بخوای اضافه کنی. نه، پیامبر برای ما تهدید کرده عبادات با دلیل میشه. پس این خطای رایج، باید از این خطای رایج اجتناب کنیم و از همه بدعت ها دوری کنیم. پیامبر در حدیثی فرمودند انما هلك من كان قبلكم بمثل هذا يتبعون آثار انبیائهم. گفت که
همانا این روایت رو روایت سعید بن منصور هست، ابن ابی شیبه این رو روایت کرده، سندش صحیحه و گفته همانا ملت‌های قبلی، امت‌های پیشین، یعنی امت پیامبران پیشین نابود شدند، هلاک شدند. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه میگشتند به دنبال آثار پیامبرانشون. آثار یعنی چی؟ کجاها پیامبرشون نشسته، کجاها راه رفته، کجاها زیر کدوم درخت نشسته، کدوم بالش رو استفاده کرده، کدوم لحاف رو کرده، کدوم زیرانداز رو استفاده کرده و آثار اینه. میگشتن دنبال این چیزایی که این دوری بود و اون جایی که پیامبرشون نشسته بود رو تبدیل میکردن به زیارتگاه. الان امروز در جامعه ما بهش میگن قدمگاه و این از اون چیزی که پیامبر برحذر داشته. فرمود انما هلك من کان قبلكم بمثل هذا یتبعون آثار انبیائهم. متاسفانه در جامعه ما آثار انبیا که نیست، بلکه دارن قدمگاه این یکی شخص و اون یکی شخص و اون یکی رهبر دینی و این یکی رهبر دینی و همه اینها رو دارن تبدیل میکنن به زیارتگاه و محل تعبد و محل عبادت. حالا گذشته از این که قبرها رو هم تبدیل به این میکنن، قدمگاه ها هم درست شده، نشستگاه ها هم درست شده و تا به جاهای بدتر هم برسه. خب این جزء هلاکت. پیامبران نیومدن که برای خودشون تقدس درست کنن، پیامبران اومدن که مردم رو از شخص پرستی، از خار و خاشاک و سنگ و چوب و قبر پرستی دعوت کنن به خدا پرستی. اگه پیامبران این عمرشون رو صرف کردن، بعضیشون شهید شدن در این راه و کشته شدن تا به مردم بگن ای مردم آدم‌های دیگر رو نپرستید، قدمگاه‌ها و زیارتگاه‌ها و درخت‌ها و چوب‌ها رو. بعضی میگه این درخت‌های نظر کرده هست یا اون درخت فلانه، این چوب فلانه و اینها رو تبدیل کردن به یک چیز معنوی ازش یاد میکنن، در حالی که شرع منع کرده این چیزها رو. شرع اومده دین رو به مردم یاد بده، اما اینکه شما سنگ و چوب و خاک و خار و خاشاک رو به مردم نشون بدید این خلاف دینه و همین هلاکت یعنی منحرف شدن امتهای پیشین در این بود که به دنبال آثار پیامبرانشون میگشتند. آثار به معنی آثار جایی که راه رفتن، جایی که نشستن، جایی که اجتماع کردن، جایی که با یارانشون نشستن، به غاری که پناه بردن، به هر کدوم از اینها رو زیر درخت سایه درختی اگه نشستن اینها رو تبدیل کردن به زیارتگاه. به خاطر همین میبینیم حضرت عمر رضی الله عنه درختی که درش پیامبر نشست و صلح حدیبیه اتفاق افتاد، زیر اون درخت نشست. بعد از اون متوجه شدن بعضی از مردم دارن اونجاها رو شروع کردن به طواف کردن و زیارت کردن. حضرت عمر دستور داد این درخت رو قطع کنند و از ریشه در آوردن. چرا؟ به علت اینکه داشت تبدیل میشد به بت و پیامبر منع کرد از اینها. و در زمان خدا رسول الله علیه السلام مشرکین یه درختی داشتن بهش میگفتن ذات انوات. ذات انوات یعنی وقتی که میخواستن برن به جنگ شمشیراشون رو به اون درخت آویزون میکردن و میگفتن این برای ما نصرت و پیروزی میاره. هر شمشیری روی اون درخت آویزون میشد میگفتن معتقد بودن که این دیگه قدرت برش این شمشیر زیاده و پیروز میشیم. مسلمانای تازه مسلمان بودند، اونایی که تازه ایمان آورده بودند گفتن ای رسول خدا یه ذات انواتی هم برای ما قرار بده، یه ذات انواتی هم برای ما قرار بده که ما هم اینجوری چیزی داشته باشیم. پیامبر گفت که دقیقاً حرفی رو زدید که بنی اسرائیل زد. بنی اسرائیل به موسی گفتند که اجعل لنا الها کما لهم آلهه. ببینید پیامبر میانشون بود، داشت اونا دعوت به یکتاپرستی میداد، میگه بت نپرستید. گفتن رفتن گذر کردن به یک قبیله، دیدن که چندین خدا دارن، اونا چندین بت مختلف دارن عبادتش میکنن. گفتن ای موسی تو یک اله برای ما قرار، اجعل لنا الها، یه دونه بت، خواستن بت براشون قرار بده، یه رمزی برای ما قرار بده، کما لهم آلهه. ببین اونها آلهه دارن، چندین خدا دارن، تو یه دونه برای ما قرار بده. حضرت موسی گفت که انکم قوم تجهلون، شما مردمان بسیار نادانی هستید. من دارم شما رو دعوت به اله واحد میدم، شما میگید اینو قبول ندارید، اله واحد رو میگید یه بتی برای ما قرار بده. و این دلیل بر جهالت، نفهمی و کجفهمی مردمان هست.
پیامبران همه میان میگن خدای یکتا رو بپرستید. بعد پیامبر میان مردم آثار اون پیامبران رو تبدیل به خدا میکنن و یا قدمگاه این شخص و اون شخص و اون امام و اون یکی امام و یه بت‌های مختلفی میسازن. پس ما نهی شدیم از این که آثار پیامبر رو بپرستیم. آثاری که از پیامبر مونده یا جاهایی که پیامبر رفته، اونها رو باید حتما بدونید. محافظت از اونها به عنوان یک تاریخ خوبه، اما به عنوان تعبد نخیر. اون چیزی که از آثار پیامبر هست، ما باید احادیث پیامبر، فرمایشات رسول الله علیه السلام، سیرت و تاریخ زندگی پیامبر اکرم، سنت های پیامبر رو حفظ کنیم به عنوان آثار پیامبر. این سنت ها هست که به ما درس میده، باید ازش یاد بگیریم. زندگی کردن رو، عبادت کردن رو، دیانت رو از اینها یاد بگیریم و نریم سراغ اشتباهات دیگری که وجود داره. و موضوع دیگری که وجود داره از جمله خطاهای رایجی که هست، هفته گذشته عرض کردم پوشش لباسهای خاصی برای زنان، مثلا لباس سفید و یه عبای سفید میپوشن خانم ها، فکر این لباس حجه. این چیزی وجود نداره و تنها چیزی که از زنان لباس زینت نپوشن، یعنی لباسی که لباس آرایش و زینت و زیبایی هست، یه لباس ساده معمولی که توی خونه خودش پوشیده، توی محله خودش پوشیده، ولی با حجاب بدون هیچ گونه چیزی این رو بپوشه. پیامبر ببینید حدیث رو براتون میخونم، میرم سراغ اشتباه دیگه. فرمود نه النساء، پیامبر اکرم رسول صلی الله علیه و سلم، ابن عمر میگه شنیدم پیامبر اکرم فرمود و پیامبر اکرم نه النساء فی احرامهن عن القفازین و النقاب. پیامبر زنان رو نهی کرد از پوشیدن دستکش و نقاب. و ما مس الورس و الزعفران، همچنین اونها رو ممنوع کرد از اینکه هرچی که درش یعنی زعفران بهش زده باشند. قبلا از زعفران به عنوان وسیله بوی خوش و وسیله آرایش استفاده می کردند و غالبا در عروسی ها هم از این ورس و زعفران استفاده می کردند. به لباسشون می زدن، به خود صورتشون احتمالا می زدن. پیامبر فرمود از اینها دوری کنید. اون چیزی که باعث بشه که احرام رو یا حج رو ضایع کنه عبارت اون مواردی است که قبلا گفتم، و الا پوشیدن برای زنان پوشش دستکش و نقاب ممنوعه. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.